ماست و اسفناج، ماست و خیار، ماست و لبو. سلام، سارا هستم. امروز میخوام دستور 3 نوع ماست متفاوت و خیلی خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، زنگوله رو هم فعال کنید. بریم ببینیم با هم دیگه. ماست و اسفناج. خب ما اسفناج های بلانچ شده رو توی ویدیوهای قبل بهتون گفتم که روش بلانچ کردن به چه صورته. اسفناج ها رو بلانچ میکنیم و حسابی آبشون رو میگیریم، یعنی توی آبکش فشار میدیم که هیچ گونه آبی نداشته باشن و بعد شروع میکنیم به ریز کردن و خرد کردن اونها. من یه ماهیتابه رو انتخاب میکنم، شعله گازم هم روشن میکنم، روغن زیتون رو اضافه میکنم. خب هویج هارم که نواری و خیلی نازک برش دادم به ماهیتابم اضافه میکنم و تا جایی که هویج ها کاملا نرم شه تفت میدم. حجم هویج هامون باید به نسبت به اسفناجمون کمتر باشه. خب الان که هویجامون کاملا و حسابی نرم شد و توی ویدیو هم مشخصه، من اسفناج های خرد شده رو بهش اضافه میکنم و شروع میکنیم تفت دادن. در حد یه 5 دقیقه چند دقیقه کافیه که اینها با هم دیگه تفت بخوره. خب حسابی با هم دیگه تفت خوردم و من اون رو خالی میکنم توی ظرفم و اجازه میدم که کاملا سرد شه و باز ماهیتابم رو روی گاز میذارم. روغن زیتون رو اضافه میکنم، گردوهای خرد شده، گردوی خرد شده رو اضافه میکنم و شروع میکنم به تفت دادن. و ادویه پول بیبر رو اضافه میکنم. خیلی کم باید تفت بخوره چون تغییر رنگ میده و سریع گازم رو خاموش میکنم. مواد من کاملا سرد شده و الان من میخوام ماستم رو بهش اضافه کنم. ماست سفت همه مواد رو با چکیده کاملا مخلوط میکنم. نمک رو بهش اضافه میکنم و فلفل سیاه. خب حسابی با هم دیگه قاطی میکنیم و داخل ظرف سرو میریزم. و برای روش از گردوی تفت داده شده و ادویه‌ای که بهش اضافه کردم استفاده میکنم. ماست و خیار. خب من احتیاج دارم به چند شاخ پیازچه و شروع میکنم حسابی پیازچه هامو ریز خرد میکنم. خب بعد خرد کردن پیازچه ها من از یه قاشق پنیر ویلی پرچرب یا هر پنیر خامه ای که طبق ذائقتون هست اضافه میکنیم. ماست رو بهش اضافه میکنم و شروع میکنم هم زدن. این رو کاملا با همزن دستی هم میزنم که کاملا با هم دیگه میکس شه و داخلش گلوله نباشه. پیازچه ها رو بهش اضافه میکنم. پیازچه ها باید خیلی ریز باشه. من یه قاشق غذاخوری خامه رو بهش اضافه میکنم. خیارهای خرد شده رو اضافه میکنم. همه مواد رو حسابی با هم دیگه قاطی میکنم. نمک رو اضافه میکنم، فلفل سیاه و پودر گل محمدی رو هم اضافه میکنم و شروع میکنم حسابی مواد رو با هم دیگه مخلوط کردن. خب گردوهام هم حسابی خرد میکنم و به ماستم اضافه میکنم.
و میریزم داخل ظرف سرو. ماست و لبو. خب من لبو رو از قبل پختم، حسابی اون رو شستم، گذاشتم توی قابلمه با شعله خیلی کم و یه استکان آب که کاملا پخت. پوست اون رو جدا کردم و الان میارم اینجا و کاملا به صورت نگینی و ریز خرد میکنم. خب لبوهای خرد شده رو به ظرفم اضافه میکنم. خب من یه حب سیر رو کاملا له میکنم و به شکل خمیر در میارم، بهش میگن خمیر سیر. با چاقو روش میزنم و شروع میکنم به له کردن سیرم که کاملا به صورت خمیر در بیاد. به ماستم اضافه میکنم. نمک رو میریزم و حسابی با هم دیگه مخلوط میکنم. خب الان میریزم داخل ظرف سروم. خب ماستا رو آموزش دادیم، الان میریم با هم دیگه تست کنیم ببینیم کدومش خوشمزه تره. اول از همه ماست و خیار با آویشن تازه، اگرم نداشتین آویشن خشک. خوشمزه است، همینی که گردو داره زیر دندون میره خیلی خوبه. الان میریم ماست و اسفناج. عالیه، این خیلی از این بهتره، خیلی خوشمزه است. الان ماست و لبو. خیلی طعمای متفاوت و خوشمزه دارن، یعنی برای مهمونیاتون میتونه یه مزه عالی باشه. از همه بیشتر من اینو دوست داشتم، خیلی خوشمزه بود. حالا بسته به ذائقه خودتون. امیدوارم که دوست داشته باشین. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنین، لایک کنین و از طریق کامنت ها جوابگوی تمامی سوالاتتون هستم. تا برنامه بعدی، خدا نگهدارتون.